بیت کوین و بلاک چین چی است؟ سلام دوستان، خدا کنه که جور و صحتمند و سرحال بوده باشید. بیت کوین بر بستر بلاک چین است و بیت کوین خودش یک ارز دیجیتال می باشه که در سال 2009 با یک گروه یا یک نام مستعار به نام ساتوشی ناکاموتو با وجود آمد و بعدش شروع کردن به تراکنش‌ها و شروع کردن به سرمایه‌گذاری مردم داخل بیت کوین. و علامه بیت کوین شما در اینترنت به این شکل همیشه وقت می‌بینید، یعنی این یک علامه بیت کوین است. ولی بیت کوین آیا مثل طلا وجود فیزیکی داره؟ آیا مثل دلار وجود فیزیکی داره؟ در این ویدیو مکمل می‌خوانید در موردش. بیت کوین یک ارز دیجیتال است که غیر متمرکز است و بدون هیچ واسطه کار میده، مانند واسطه بانک ها، انستیتوشن ها یا دولت ها، یعنی غیر متمرکز است. متمرکز دلار، یورو و دیگه فیات می باشه، یعنی دولت، بانک مرکزی در پشت اینا وجود داره، میتونن که زیادتر پرینت بکنن و میتونن که ارزش بالا یا پایین بیارن. ولی داخل بیت کوین کسی نمیتونه زیاد پرینت بکنه، کسی نمیتونه زیادترش بسازه و نمیتونن که کنترلش داشته باشه. نه دولت، نه سازمان، نه فرد، هیچ کسی کنترل بالای بیت کوین نداره. بلاک چین چی است؟ فرض کنید شما تمام گزارش‌های مالیاتی خود هر ساله نوشته میکنین و شما این داخل یک صندوق میندازین. شما نوشته کردین، امکان داره که نوشته شما حریق شوه، امکان داره نوشته شما را آب یا رطوبت هوا خراب بسازه، امکان داره کسی بیاید و دستکاری بکنه شه. ولی داخل بلاک چین بیاین، تمام این معلومات بالای بلاک ها ثبت میشه و یک بلاک مجموعه از تراکنش‌ها، داده‌ها و چیزایی هست که مربوط به بلاک چین میشه. یعنی هیچ تغییراتی داخل از این نمیاد و همین صندوقی که شما دارین به هیچ وجه تغییر نمیکنه و این به شکل غیر متمرکز است. یعنی کسی این داده‌ها را پایین و بالا نمیتونه انجام بده، یعنی نمیتونن تغییرات داخلش به یک نقطه را پس و پیش نمیتونن. هر دستکاری شوه دوباره به مو فرمت اصلی خود برمیگرده. وظیفه بیت کوین و بلاک چین چی است؟ خود بیت کوین که شما به این لوگو را میشناسین، کارش پرداخت می باشه، سرمایه گذاری می باشه و ارسال پول می باشه. که بلاک چین تمام ذخایر و تمام تراکنش هایی که توسط بیت کوین انجام میشه بالای بستر بلاک چین ضبط میشه یا ذخیره میشه. حالا فرض کنید شما داخل بانک پول دارین، پول از شما است بیت کوین. وقتی شما از یک جا به دیگه جای روان میکنین، تمام ترانزکشن های شما داخل بانک پیش رئیس بانک و داخل سرور بانک ثبت میشه. این شکل داخل بلاک چین ثبت میشه وقتی شما بیت کوین خرید فروش میکنین یا بیت کوین روان میکنین. اگر مثال بتم، شما با یک دوستان قرض میتین، همین پول را که میتین بیت کوین میباشه و در یک کتابچه یادداشتتان نوشته میکنین که ما به احمد و محمود $500 قرض دادیم، در کتابچه یادداشت نوشته میکنین که نمی کتابچه یادداشت برای شما بلاک چین است و اون پول را که به احمد دادین بیت کوین میتونه بوده و داده‌ای که در ورقی که نوشته کردین داخل بلاک چین که است به هیچ وجه تغییر نمیکنه. بلاک های بیت کوین چگونه شکل میگیره؟ همین که ترانزکشن ها یا تراکنش ها را ما انجام میدیم، بلاک ها شکل میگیره. انواع مختلف داره که شما نیاز ندارین در مورد از زیادتر بفهمین و خیلی ساده ساختیم ویدیو را. حالا فرض کنیم شما گزارش مالیات سال اول دارین، سال دوم، سال سوم، سال چهارم، 10 سال دارین. تمام اینا داخل یک صندوق می‌نازین. صندوق به صندوق دیگه ربط داره. یعنی اگر یک صندوق از بین گم شوه، تمام سیستم مالیاتی شما از بین میره، خراب میشه. ولی داخل بلاک چین وقتی میین، عین شکل است. تمام تراکنش‌ها مانند بلاک، یک بلاک، دو بلاک، سه بلاک یکی دیگه وصل هستن. هیچ بلاکش نمیتونه از یکی دیگه خود بپره یا دستکاری شوه. زمانی که دستکاری شوه یا ایرور نشون میده یا اینکه اصلا تراکنش انجام نمیشه. تاثیرات بیت کوین بر دنیای امروزی چی است؟ فرض کنید شما در یکی از قریه‌های افغانستان هستین، در جایی که تنها اینترنت آنتن میده، شما بانک محلی ندارین، شما مجبور هستین به خاطر ارسال پول از یک شهر به شهر دیگه بروین این کار انجام بدین. در صورتی که شما میتونین از داخل همون قریه‌تان جایی که اینترنت کار میده، شما با مبلغ $1,000,000 یا $100 یا $10 بیت کوین ارسال بکنین به آمریکا، به روسیه، به چین، به اروپا، به هر نقطه دنیایی که بخواین میتونین پول روان بکنین از همون قریه. یا هم که دوستایتان، اقاربتان از سر تا سر دنیا برای شما میتونه که پول در مو قریه که هستین روان بکنن بدون نیاز به بانک، بدون نیاز به دولت، بدون نیاز به کسی که برای شما اجازه پول روان کردن بده. و شما میتونین چیزای آنلاین را توسط بیت کوین خریداری بکنین بدون نیاز به کارت بانکی، بدون نیاز به بانک و بدون نیاز به شخصی که کار برای شما انجام میده. پس قشنگ از نه، شما از یک قریه افغانستان، از یک جایی که فقط اینترنت کار میده، شما میتونین بیت کوین و پول پرداخت بکنین، پول دریافت بکنین، با دوستایتان شریک بسازین، از دوستایتان دریافت بکنین، هر چه مصرف زندگی خود بکنین.